تا حالا فکر کردی زمان واقعا چیه؟ همه ما تصور میکنیم زمان یک چیز ثابت و مطلق، اما فیزیک چیزی کاملا متفاوت میگه. زمان نسبیه و هیچ جای این نسبیت به اندازه مریخ خودش رو نشون نمیده. تصورش کن دو سیاره در یک منظومه، هر دو زیر نور یک خورشید، اما ساعت‌هاشون با هم هماهنگ نیستن. انگار هر سیاره ریتم خودش رو داره. دانشمندان سالها میدانستن که ساعت‌های مریخ کمی سریعتر از زمین کار میکنن، چون جاذبه کمتره و مدارش کمی متفاوت. اما دقیقاً چقدر سریعتر؟ این راز تازه مشخص شد. تیمی از فیزیکدان‌های مؤسسه ملی استاندارد و فناوری آمریکا با دقتی بی سابقه حرکت مریخ، جاذبه سطحش، مدار بیضویش و حتی اثرات خورشید، زمین و ماه رو بررسی کردند. نتیجه حیرت انگیز بود. ساعت‌ها روی مریخ به طور متوسط روزانه 477 میکروثانیه سریعتر از زمین حرکت میکنه و این مقدار ثابت نیست. مدار بیضوی مریخ باعث میشه این اختلاف تا 226 میکروثانیه بالا و پایین بره. برای مقایسه روی ماه هم زمان سریعتر میگذره، اما فقط 56 میکروثانیه در روز، چون مدارش تقریبا دایره‌ایه و تغییرات کمی داره. اما مریخ یه سیاره پر از نوسان. هر حرکت، هر جاذبه، حتی حضور زمین و ماه روی گذر زمان اثر میذاره. یکی از پژوهشگران میگه حل مسئله سه جسمی خودش کابوسه، اما ما با 4 جسم طرفیم: خورشید، زمین، ماه و مریخ. این جمله میتونه عمق پیچیدگی کار رو بهت نشون بده. اما چرا این تحقیقات مهمه؟ تصور کن آینده‌ای که انسان‌ها روی مریخ زندگی میکنن، برای ناوبری مثل GPS روی زمین باید ساعت‌ها کاملا دقیق باشن و همین اختلاف‌های میکروسکوپی با کمک نظریه نسبیت انیشتین قابل پیش‌بینی و حل شده است. و حالا بخش هیجان انگیزش، اگر 50 سال کامل روی مریخ زندگی کنی، وقتی برگردی زمین حدود 9 ثانیه بیشتر از کسی که همین مدت روی زمین بوده سن داری. 9 ثانیه کم به نظر، اما همین مقدار نشون میده که زمان روی مریخ واقعا سریعتر میگذره. اما داستان فقط این نیست. تصور کنی 1 دقیقه روی مریخ رو با 1 دقیقه روی زمین مقایسه کنی. احساس میکنی کمی طولانی تره، انگار هر ثانیه با دقت بیشتری اندازه گیری میشه. و این فقط زمان روانشناختی نیست، زمان فیزیکی هم واقعا متفاوته. دانشمندان با مدل سازی دقیق فهمیدن که برای هماهنگ کردن ساعت‌ها بین زمین و مریخ باید همه چیز رو در نظر گرفت: جاذبه سطح زمین، شکل مدارش، اثرات خورشید، زمین و ماه، حتی تغییرات کوچک مدار مریخ. این داده ها پایه‌ای برای آینده‌ای میشن که انسان‌ها بتوانن روی سیارات دیگر با دقت حرکت کنند. و در نهایت وقتی این واقعیت رو میدونی، میفهمی که زمان چیزی ثابت و همگانی نیست. زمان روی مریخ آهنگ خودش رو داره و وقتی اینو بدونی، حتی هر لحظه روی زمین هم کمی جادویی میشه. زمان مثل یک رودخانه است که روی هر سیاره مسیر و سرعت خودش رو داره و ما تازه داریم یاد میگیریم چطور این رودخانه‌های کیهانی رو بشناسیم، اندازه‌گیری کنیم و شاید روزی باهاشون همسفر بشیم. اگه دوست داری با حقایق علمی جدید روبرو بشی، خوشحال میشم با فکترونیکس همراه بشی.